بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علی حسین و علی اولاد الحسین و علی اصحاب الحسین و علی عباس الحسین. اشکی شود جاری جوابش با حسین است، روز بقا شد هر کجا آنجا حسین است. نامش که می آید به هم می ریزد عالم، نامی که هر دم می کند غوغا حسین است. هر دل نباشد ترسی از فردای محشر، آنکه شفاعت می کند فردا حسین است. از روز اول تا ابد هستیم سایه، از روز اول تا ابد هستیم سایه، از ابتدا تا انتها آقا حسین است. مشهور می گردد هر آن کس با محبت، معشوق و محبوب و عشق ما حسین است. تعریف گشته قصه لیلا و مجنون، تعریف گشته قصه لیلا و مجنون قصه زینب و لیلا حسین است. آن کس که بی سر بود، آن کس که بی سر بود اما باز بخشید، انگشت و هم انگشتر خود را حسین است. زهرا کنارش بود در دنگی گودان، حاشا بگویم بی کسم تنها حسین است، حاشا بگویم بی کسم تنها حسین است.